You shall become. من حوزه از حمام رفته بودم تمرین کنم. بعد تمرین کردم و بعد همیشه بعدش دوش بگیرم. حالا قبل از اینکه برم دوش بگیرم یک معامله باز کردیم. سر درده ببینم باید ما چیز شده نه چی میگن درش صدا و تاثیر داری نه بله همین صدا داریم تصویر داریم پرفکت همه چیز. خب خیلی خوش آمدین. خب بذار توضیح بدم که چرا ما این معامله رو گرفتیم. همینجوری که میبینید بازار در حال ریزش یا بعد ریزش. بیت کوین گفتم دقیقاً که از تایمفریم 4 ساعته بهتون گفتم بیت کوین میخوام از 72500 یا 73 اونجا شورت کنم چون که تایمفریم بزرگتر گفتیم داخل باکس ما بیاد ما باید شورتش بگیریم. ولی یک چیزی که اتفاق افتاد من انتظار داشتم تا وسطای زیر تا 72500 به نیامد. اینجا تایمفریم 3 ساعت ما اینجا تایمفریم 3 ساعته بیارم و تایمفریم 3 ساعت اینجا یک نشانه های ریزش ما داد. اینجا ما انتظار داشتم که بریزم ولی خب ما اینو نگیریم چون اون موقع کندل روزانه و هفتگی خیلی بلیش داشت بسته شد. بعد گفتیم صبر کنیم شاید یک شادو کنه بالا تا اینجا را بگیریم. بعد حقیقتش من داخل بازارم نبودم، یعنی دو تارگت که می‌خواستیم در تایمفریم 3 ساعت دو تارگت که می‌خواستیم. بعد هیچ دیگه ما یک حرکت خیلی بزرگ را دست دادیم، یعنی همچین حرکتی را میتونستیم بگیریم اگر از اینجا میگیریم. ولی خب من همچنان انتظار دارم که بیت کوین در 54 تا برسد. بریم تا کجا ما رو کنیم. بازارم سرخ هفتگی 26%، 32% ریزش ها رو سعی کنید وقت برا ویکلی دیلیشی بازم زمینی در تایمفریم 1 ساعته داره یک کم ریکاوری میکنه، یک کم برمیگرده بازار، ولی روزانه همچنان ریزش. اینا الان 4-5% معلوم میشه، 6% اینا همش 10% بوده چند روز پیش. خب بعد این تایمفریم 1 ساعته نقطه ورود دیگه اینجا داد تایمفریم 1 ساعته، ولی بازار هیچ وقت برنگشته اینجا در اونجا برنگشته و یعنی اینکه از دست رفت، یعنی بیفایده است دیگه فعلا. ولی در تایمفریم 30 دقیقه باز بیت کوین یک نقطه ورود داده، میتونیم از اینجا بیت کوین شورت بگیریم دوباره و دیگه یک استاپی 1.5% بذاریم و همراهش حرکت میکنیم. بعد میتونیم اینو بگیریم، ولی خب من هنوز اساسی رو میخورم که میتونستیم بیت کوین از اینجا بگیریم. البته داخل باکس ما آمده بود، من انتظار خیلی سعی کنید این قسمت هم میبینید، این قسمت هم خیلی از مقاومتی مثلا
خوبی اینجا شکل داد. من گفتم اصلا بازار یک دفعه ما رو بالا یک دینار استاپ اوت میکنه بعد میریزه پایین. تقریبا با بیت کوین با همین ریزش یک 400 میلیون دلار مقدار لیکوید کرده. الان 400 میلیون دلار که لیکوید شده تنها روی خود بیت کوین نبود، بقیه ارزان بودن یا اینا هر کدومشون 10%، 20% اینا ریزش کرده بودن. یعنی بعضی ارزا که هست هنوز هم ریکاوری نکردن یا 31%. خب یک چیز عادیه دیگه. خلاصه که بگم خدمت شما، اینم 4 تا آی‌سی هستش و ما روی آی‌سی یک شورت گرفتیم با اجازهتون تا این خط روند ما رو میخوایم باش همراهی کنیم ببینیم تا چطور پیش میره. چون که نشانهای ریزش در تایفریم های خیلی پایین تر دم دادم مثلا در 15 دقیقه. آخ بذاریم بچه من اینجا یک چیز نشانتون بدم. اینجا در تایفریم 5 دقیقه نشانه ریزش داده بوده و نگیدیدش، یا من دقت نکردم میره نگیده بودم، وگرنه که ریزش بزرگ میتونستیم بگیریم، یک 8% ریزش میتونستیم بگیریم و همینجا تا وسطش هم رفته تا اینجا میره 8-9% ریزش میتونستیم بگیریم. ولی مهم نیست. الان تایفریم 15 دقیقه یک دونه نشانه داده، بعد از اون طرف در تایفریم 3 دقیقه هم یک نشانه داده خواهد که اینجا میشم و یکم زود ورود کردم خواهد. میدونی این ورود من چرا زود ورود کردم؟ بخاطر اینکه اینجا بیت کوین عدیس دادم ریزش شده یک جوری تأثیر گذاشته روی ذهن من و باعث شد که من سریع ورود کنم. اگر باید صبر میکنم که وارد داخل ای باکس مامو شده آی سی پی، بعد از این شورت میگرفتیم که استاپ خورم میتونستیم پوش سر ای بگذاریم. نه ولی خب الان استاپ خورم اینجا میذاشتیم ببینیم چی کار میکنن و دیگه همراه از این پیش مریم ببینیم تا کجا ما رو مبرن. بعد یک چیز دیگه که هسته، ما اینجا یک خط روند نزولی داریم. خط روند نزولی داریم که دوباره بازار خود اون رسانده و برای همه احتمال ریزشش زیاده. میتونه بازار از همینجا برگرده و یک دفعه دیگه این خط به این خط تاچ کنه. چطور باور؟ خلاصه که ببینیم چی کار میکنه. حتی یک چیز دیگه هم هسته که اگه بیت کوین بخواه بره این محدوده رو تاچ کنه و این تایم فریم 30 دقیقه که دمو داده، اگه بخواه این محدوده رو تاچ کنه باید اون موقعی که ممکنه استاپ ما رو اینجا بزنه ICP، چون که ارزا بیشتر دنبال رو بیت کوین هست دیگه. خب ما یک ترید دیگه هم داشتیم روی کاردانو همیشه دمو پشت کرده. یکی که اینجا بود زیرا نشان شما بیدیم اول، یکی اینجا بود که نتونست باره بالا و چون بیت کوین ریخت اینم ریخت دیگه. اینجا خیلی ضرر زد دماغا و اصلا جالب نشده اینجا. ما انتظار داشتیم میشه از اینجا بریزه، از این نقاط بریزه اینا، ولی خب میگم دیگه اگه لایو دیروز دیروز لایو نداشتم رسید پری روز لایو داشته بودم. یک دقیقه بچه
الو چطوری بچه خوبی؟ آقا من لایو گذاشتم. دیگه بچه پای واقع رو ببینید اینجا. آقا من رفتم، من الان داخل لایو هم، باز بعدا گپ میزنم. اوکی خلاصه که بگم، آره دیگه اینجا کاردانو چی میگه، آداب ما همراهی نکرد. اینجا من کاردانام در تایم فریم 30 دقیقه یک نقطه ریزش دمو داده که میتونیم دوباره کاردانو رو تقریبا از این نقاط بگیریم، از اینجا بگیریم. خواه استاپ رو بذاریم این بالا، 1% استاپ میذاریم مثلا تا یه خط خواه بگار بار 4. ولی خب اینجا من در تایم فریم 5 دقیقه یک ریزش دیده بودم از بیتکوین میگم کاردانو، باز اینه گرفتم. ولی خب منتظر داشتم تا این خط بیاد، خب نیامد. باز من استاپ خوره نقطه ورود نگذاشتم، آمد استاپ ما را زد. یلکی ها آمد استاپ ما را زد و اینجا استاپ ما را زد و برگشت و نمیدونم حالا ببینیم چی کار میکنه. خلاصه که همچنین حرکت های زد. همون زمانی که من حرکتی اونجا روی کاردانو من گرفتم، روی سولانا من نشانه دیده بودم که سولانا آمد در تارگت ما رسید، خب ولی من رو نگرفته بودم، به جای این کاردانو رو گرفته بودم. یعنی نفهمم چی شکلیه، ولی هر دفعه که من یک ارز میگیرم مثلا دو تا نقطه ورود پیدا میکنم، اویی که من میگیرم او اونطور که میخوام نماره، ولی او دیگه شماره همون شکلی. خلاصه که ماما خوب بازی میکنه فعلا بازار. تایم فریم 2 ساعته نشانه رو داد ولی بر نگشتیم. آلگو تایم فریم 1 ساعته، ولی بازار خیلی ریزشیه. بعد ممکنه در نقاطی که ما میخوایم نرسه، اصلا با بازار بریزه دوباره. آی سی پی بالاخره داره خوب پیش میره، چرا که بیتکوین داره میریزه. بیتکوین رو باید تایم فریم 30 دقیقه نگاه کنیم. اگر بیتکوین به اینی لو زیر بزنه، اینی تحلیل ما چیز میشه، تحلیل ما فیل میشه دیگه، به درد نمیخوره. ولی ما همچنان روی ریزش بیتکوین قدرتمند ایستادیم. خلاصه گپ که این رو باید تایم فریم 15 دقیقه نگاه کنیم، نه؟ تو تایم فریم 15 دقیقه باید رو از اینجا میگرفتیم، نه؟ ولی خب این خیلی شارپ رفته، سریع برگشته نشد بگیریم، از ما نگرفتیمش. صبر کردیم برگشت بزنه در تایم فریم 3 دقیقه، یک نشانه ها رنج داد، بعد ما اینجا ورود کردیم. استاپ خود 2% گذاشتیم بالا این شادو و انتظاری که دارم تا اینجا رو بیاد. ولی خب ببینیم چیه میشه دیگه.
کنید انتظاری که من دارم از این تارگت آخر اینجا مشخص یک 1.1618 ها، یعنی 11% ریزش. ولی این خیلی یک جوری زیادیه، خیلی زیادیه، این طول میکشه، شاید یک روز دو روز طول بکشه. ولی یک و 271 میتونه تا اینجا بیا. ولی اگه بخوایم خیلی امن‌تر و مطمئن‌تر پیش بریم فقط تا همینجا رو بگیم، تا آخرین نقطه‌ای که آخرین کفی که اینجا شکل داده. بعد اگه خیلی بیشتر اگه مطمئن‌تر رو بخوایم پیش بریم، اینجا تو این نقطه 786 لول 700 و چند 786 فیبوناچی چی میتونیم اینجا بیشتر معامله خوب ببندیم. یک آربار 2.5 دمو میده، بس دیگه. آربار 2.5 خیلی خوبه دیگه. ولی دیگه در خط فکر کنم کل معامله رو باید ببندیم. ولی باز نگاه میکنیم، بازم بستگی داره که چه نوع کندلای رو ثبت میکنه بازار برای ما. جانان بهار شده تو کی میایی، وقت گلزار شده تو کی میایی، چپ چپ گلزار آمده به دیدار آمده این دختر مزار. نگاه میتونه این شکلی به یک برگشت بزنه در این نقطه خط، بعد دوباره بریزه تا اینجا را، بعد یک برگشت دوباره، بعد بریزه پایین. او بذار یک کار دیگه کنیم، لیست سبز رو بیاریم. لیست سبز بیت کوین دومیننس، اینا رو بیاریم جی. این دومیننس بیت کوین است. خب این را 2 روز پیش نقاشی کردیم. اینجا دومیننس بیت کوین ریزشی نیه، ولی چی میگه، قیمت بیت کوین ریزشیه. این به چه معنیه؟ بذار الان براتون میگم. تلگرام کجا شد؟ تلگرام. خب وقت دومیننس بیت کوین ما را بالا، قیمت میاد پایین، یعنی دام. یعنی که آلت کوین ها میریزه پایین، یعنی آلت کوین ها رو میخواید دامپ کنه. یعنی آلت کوین ها رو میخواید بریزن پایین.
خب توتال مارکت کپ توتال مارکت کپ چقدر ریزش کرده؟ سعی کنید چند درصد ریزش کرده؟ 9% ریزش کرده. این نشان میده که پول از آلت کویناش به خارج میشه. چرا؟ چون که دامیننس بیت کوین ریزش نکرده شه به مورد بالا، یعنی که آلت کوینا بعضشون پول خارج میشن. این هم توتال مارکت کپ including BTC and ETH. این توتال مارکت کپ هستش بجز بیت کوین و اتریوم چی ریزش کرده. قشنگ نشان میده که آلت کوینا پولا از آلت کویناش به خارج میشه. خیلی پولا روی بیت کوین میانه، روی بیت کوین داره میه و بیت کوین دامیننسش هی داره میره بالاتر. بچه آلت کوین ها رو فکر کنم میخوان بفروشن. بقیه ارزا رو دیروش به خالی میکنن. واه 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 واه. ولی شاید همین سناریوی ما تکرار شه. نگاه کنید، همین گفتیم اینجا کم بالا میزنه بعد میه پایین، میه پایین ازی بعد یک برگشت ازی. اگه این یکم بزرگتر میکشیدیم خب این دوباره تکرار شه. هنوز اینقدر اطمینانی نیست آقا. و این توتال مارکت کپ کریپتوی بجز 10 تا بزرگترین هایش، بجز مثلا اتریوم و کاردانو و این چیزا، بیت کوین اینا. خب اگه این اینو چرا این شکلیه؟ اگه این نتونه روی هولد کنه و بالا بره مطمئنا خیلی بیشتر میریزه. خب اگه نتونه بره بالا میریزه پایین. یعنی تا اینجا رو میتونه بریزه. یک مثلث، یک پرچم سو. اوف نگاه کنید، گفتم اون دفعه گفتم شورت روی بیت کوین خیلی داره زیاد میشه. نگاه این محدوده بعد از این محدوده دیگه هی داره زیادتر میشه. سعی کنید چی نوع کندلای رو شکل داره. لانگ بیت کوین هی داره کم و کمتر میشه. هر لانگ کده باشید به لانگ های خورا میبنده. بیت کوین ریزشیه دیگه، میریزه بابا. اول بقیه ارزان بدتر از میریزه. تازه میدونی سرمایه گذار، میدونی چرا اینجا دامیننس بیت کوین نریخت پایین؟ برای یکی سرمایه اونایی که پولای بزرگ داره. خب نگاه کنید، کریپتو توتال مارکت excluding بیت کوین اتریوم. توتال مارکت کپ بقیه ارزا یک دو تا کندل سرخ اندازه قد ما زده. خب ولی خب دامیننس بیت کوین یک کندل سبز زده اندازه من. چی اونایی که پولای بزرگ داره اونا سودای کلان کرده روی بقیه ارزا. مثلا پولشان 4-5 برابر شده. اونا چیکار کرده؟ اونا سیوی سود کرد، پول خوره از آلت کوین ها گرفت او روی بیت کوین سرمایه گذاری کرده. این چرخش پولیه که اونا انجام میدن. پول مثلا از بیت کوین میگیره اونور روی آلت کوین ها سرمایه گذاری میکنه،
بعد اونجا که چندین برابرش دوباره پس میره روی بیت کوین. بیت کوین نگاه کنید، بذار روی 10 تا بهترین، 100 تا بهترین بذاریم. نه بیت کوین 4% بریزه، بقیه ارزها 8-9% میریزه. یا همین مثلا ویکلی رو سعی کن، بیت کوین 5% ریخته، خب بقیه ارزها 25 31 22%، 12 9 12 خیلی بیشتر ریزش میکنه. اونا برای اینکه پول خوره حفظ کنه از آلت کوین ها میاره روی بیت کوین، از بیت کوین میبره روی آلت کوین ها. بریم روی سراغ لیست سرخ. و بله ساعت 8 شده و کندل خوبی رو درست کردم. ببینیم معامله ما چی شده اینجا. توی حالت 15 دقیقه هنوز داره رنج میزنه. هنوز داره رنج میزنه توی 5 دقیقه داره میگه که میخوام برگردون بالا، ولی ما 3 دقیقه و 15 دقیقه را کار داریم. 5 دقیقه خوبه، یک چیزی وسط خوبه. بذار 5 دقیقه نگاه کنیم. 5 دقیقه میگم میخوام برگردون بالا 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 بالا. 15 minutes. دریافتش هم تو استوری ها میذارم، از اونجا میتونید دوست بشید و راحت بدون هیچ هزینه این کوین رو استخراج کنید. مطمئنم به قیمت خوبی هم فروش خواهد رفت. Oh my god, Bitcoin and the cryptos are dumping again right across the board. Quick liquidations. Now, do you think this is an opportunity to get in on the dip, get some cheap coins on the dip, eh? But which one do you think we should get in on? So obviously we should be looking for relative strength. That means everything's going down, lots of selling pressure, but some coins are bouncing up, right? And bouncing up a lot. Like this one, it's up 33%, right? This is called core. This is what I call beach ball. When everything's going down, it's actually pushing up. What is happening with core and why does it have such relative strength? So I'm going to talk about a few coins today, right, that are displaying a lot of relative strength when Bitcoin is dumping today. However, I am not sponsored by any of these 3 or 4 coins, whatever, right? I'm just observing they are showing a lot of relative strength. So this core is basically a newish layer 1, right, blockchain, and it's EVM, Ethereum Virtual Machine, EVM compatible, right, which means it works with, you know, Ethereum, Avalanche, and all those other chains. But however, it's powered by Bitcoin. That's something quite unique. It's powered by Bitcoin. So this is, for example, Sushi Swap, right?
you have all the EVM chains, right? So Core is up there as well. So, and you have BSC, Binance Smart Chain, and Ethereum, and all these chains, and it's easy for them to trade all on SushiSwap because they're all EVM compatible. Solana, for example, is not EVM compatible, so even though it's very fast, very convenient, it's not on SushiSwap, and it's difficult for it to integrate with Ethereum and all these other chains. Now, the thing about Core is that not only is it EVM compatible, it also is powered by Bitcoin, so it has the best of both worlds, right? So something like Core uses Bitcoin's hash rate to secure its network. That way, it's more secure than most other chains, like much more secure than Solana. But it's also, unlike Bitcoin, it's got smart contracts, right? It can actually do Bitcoin DeFi, which is a great advantage. It's kind of like having DeFi on the Bitcoin chain and also using the security of Bitcoin proof of work, which is like win-win. Now, some of these smaller coins are also that are on this Core blockchain are also making big runs today. What am I talking about? For example, the DEX, the main decentralized exchange on the Core blockchain, is called BOW, B-O-W, right? It's called Archer Exchange, and it's actually running wild today. Now, for example, the naming service on Core is called Core ID, right? CID. That's the symbol. And it's kind of like ENS, and it's also making a big run today. And finally, if you want a meme coin on there, there's something called, B Core, B-C-O-R-E. Now, not financial advice. Oh my God, Bitcoin and the cryptos are dumping again, right across the board. Now, بذار ببینم این کور کدوم ازیه. کور اینو همی بود یا نه؟ Core blockchain. کور بذاریم دی واچ لیستمون میذاریم. هنوز خوب پیش بریم. میگه پاورد این ارزه پاورد شده با بیت کوین. برای ما جالب شد. دو میلیارد توکن داره نه 100,000 میلیون میلیارد 2 میلیارد توکن داره. توتال سپلی و مکس سپلیشه. بعد 876 میلیونش وارد بازار شده. در حال 41% کوینایش وارد بازار شده.
chain explorer, core web price, latest block transition, transition 2 میلیارد مارکت کپش 2 میلیارد. ترانزیشن اینو ببینیم. هوم بلاک چین بذار وبسایتشون هم نگاه کنیم. بلاک چینشون میتونی بری بیشتر نگاه کنی در مورد بلاک چینشون. decentralized application secured by Bitcoin. Decentralized application secured by Bitcoin. Wow. Built with EVM compatible smart contracts on a Bitcoin powered blockchain. واو. یه جور میشه گفت که روی بلاکچین بیت کوین ساخته شده و ساتوشی پلاس consensus about the community looking for better solution, and that's what it reminds me. Principle grounded in the premise of both Bitcoin and Ethereum, where power comes from in branching communities. ترانزیستیشن آن چین 236 میلیون ترانزیستخون داشته در روی بلاک چین، روی چینش، روی بلاک چینش. 2 میلیون فالوور داره. دیسکورد 250 اکتیو والتس، 5 میلیون اکتیو والت داره. کمیونیتی نمیخوام. د کورو نتورک، توتال کورو دلیگیتد validator, total hash delegated 63 Bitcoin blocks.
bridge your assets to core chain. و میتونی کور بریج این بلاک چین با اینا مثلا بریج در راه داره، یعنی میتونی توی بلاک چین مثلا نگاه کن اتریوم، آوالانچ، اوپه، چی میگه، پولیگون، بی ان بی، روی بلاک چین ها مثلا چیزهای خوره جابجا کنی، ارزهای خوره راحت استفاده میکنی. با اینا چیز داره. Unlocking BTC-Fi, gain access to core native BTC with core BTC by bridging your Bitcoin directly into core chain BTC-Fi ecosystem. آقا بس دیگه، حوصله‌اش نداریم، بذار بعدا میخوانیمش الان که. ولی حتما این زیر نظر داشته باشید، این ارزی باحالی معلوم میشه. کوره اله کوروه همچین چیزایی میخواننش. خب این 15 دقیقه چیکار کرده بازار؟ بله 15 دقیقه کندلای خوبی رو بسته کرده. 8% توی سودیم فعلا. ببینیم چی کار میکنم. توی 5 دقیقه گفتیم نگاه میکنیم، نه؟ بله بچه، هر که میخواد بگیره یه ارزه بفرمایید. سرمایه گذاری روی کوروه، ولی مثل چارتشو بیاریم. USDT ببینیم روی کدوم بلاک چین هستش. اوکی اکس، از روی بلاک چین اوکی اکس لانچش کنیم. چی میگم؟ به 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 به. در صرافی اوکی اکس در 8 فبروری لانچ شده خواه سال 2023. یه دونه پرواز داشته، پرواز داشته در حد 2300% رشد. فاک الکی نیست ها اینقدر رشد. این ارزه روی بلاکچین بیت کوین ساختش، در کار بیت کوین راحت میکنه. روی بلاکچین بیت کوین ساخته نشده فکر کنم. پاورد یعنی چجوری شده؟ معنیش چی میشه در پارسی خدایا؟ خلاصه هر چیزی که با بیت کوین در ارتباط بشه خفن کارشه، ارزش سرمایه گذاری داره، چون بیت کوین گنده کلی ارزای خب. بعدش اتریوم، اولش بیت کوین هستش. ببینیم چقدر رشد کرده از مارچ 2024. 600% رشد کرده. من اگه باشم الان نمیخره میره خب. درسته چیزش خوبه، ارز خوبیه، ولی من الان نمیگیرمش. الان نمیگیرمش. نه الان نمیگیرمش. این تایم فریم بزن ماهانش سعی کنیم. شوش این در کجا من میتونم بگیرمش؟ تو این قسمت ها میشه بگیریش. این
برگرده در $1.44 همونجا میشه بگیریش. یعنی خوبه دیگه، ارزش داره یک جوری، ولی اینجا ارزش نداره بگیریش. آره اره الان نرین بگیرین اون ارزه رو. از اونجایی که من میگم که بیت کوین میریزه تا من میگم بیت کوین تا 54,000 تا رو میریزه، پس گرفتن اون الان برای من عقلانی نیست. چرا که درسته مثلا او پامپ شده، بقیه ارزا ریخته و پامپ شده، ولی اونم تنه خو نمیتونه زیادی ادامه بده، میریزه پایین. جانان بهار شده تو کی میایی، وقتی گلزار شده تو کی میایی، چپ چپ گلزار آمده به دیدار آمده. بله بازارم که ما حرکت بزرگش ازش دادیم و الان یکم به نقطه ای رسیده که حرکت شارپ نداره دیگه، ولی ما با همیش راضیم. با همی هم راضیم. یک یارو هست به اسم ارن نایتینگل، بعد موفقیت رو تعریف کرده، سکسس.
Success is the worthy ideal of چقدر سخت گفت معنیش میدونم چی میشه نگاه کن Success. We have to define success. And here's the best definition I've ever been able to find. Success is the progressive realization of a worthy ideal. Progressive realization of a worthy ideal. یعنی موفقیت اینجوری تعریف کرده که موفقیت progressive realization یعنی پیش بردن یک ایده به صورت مداوم، ایده‌ای که دوست داری اینا، بعد اگه این ایده رو به صورت مداوم پیش ببری و هی تمرکز در ایو باشه، یک جوری میگه آدم موفقی هستی. Man is working toward a predetermined goal and knows where he's going. That man is a success. If he's not doing that, he's a failure. Success is the progressive realization of a worthy ideal. Rollo May, the distinguished psychiatrist, wrote a wonderful book called Man's Search for Himself. And in this book, he says, the opposite of courage in our society is not cowardice. It is conformity. And there you have the trouble today. It's conformity, people acting like everyone else without knowing why, without knowing where they're going. Now think of it. In America right now, there are over 18 million people acting like everyone else without knowing where, what, why. میگم آواز فارسی بودم. میگم مردم اکت میکنه، انجام میده، عمل میکنه، رفتار میکنه مثل بقیه بدون اینکه بدونه چرا و چرا مثلا این کارو میکنه، هدفشون چیه و اینو همینجوری گله همه کار را انجام. people 65 years of age and older, and most of them are broke. They're dependent on someone else for life's necessities. Now, we learn to read by the time we're 7. We learn to make a living by the time we're 25. Usually by that time, we're not only making a living, we're supporting a family. And yet, by the time we're 65, we haven't learned how to become financially independent in the richest land that has ever been known. Why? We conform. And the trouble is that we're acting like the wrong percentage group, the 95 who don't succeed. Now, why do these people conform? Well, they really don't know. These people believe that their lives are shaped by circumstances, by things that happen to them, by exterior forces. They're outer-directed people. A survey was made one time that covered a lot of men, working men, and these men were asked, why do you work? Why do you get up in the morning? 19 out of 20 had no idea. If you ask them, they'll say, well, یه چی میگم 100 نفر ازش سوال کنی میگه چرا تو کار میکنی، چرا از صبح از خواب بلند میشی، میگه بین 100 نفر 90 نفرشون نمیدونن اصلا چرا. میدونی برمیگرده به هدف. اگه آدم هدف داشته باشه میدونه، یعنی هدف چیزیه که یک جوری در زندگی آدم معنی میده. بعد آدم میدونه که چی کار میکنه و کجا میره و کجا میرسه. everyone goes to work in the morning, and that's the reason they do it, because everyone else is doing it. Now let's get back to our definition of success. Who succeeds? The only person who succeeds is the person who is progressively realizing a worthy ideal. He's the person who says, I'm going to become this, and then begins to work toward that goal. I'll tell you who the successful people are. A success is the school teacher who's teaching school because that's what he or she wants to do. The success is the woman who's a wife and mother because she wanted to become a wife and mother and is doing a good job of it. یه آدم موفق یک معلم میتونه باشه که دوست داره این کارو بکنه، بره درس بده، درس دادن دوست داره، بین بچه بودن دوست داره و این کارو میکنه، این کار انجام میده و اون آدم اونمو لحظه موفق هستن. میتونم یک مادر باشه که
دوست داره کنار فرزندان خود باشه و از اونا مراقبت کنه. اون یعنی اونمو لحظه اونمو مادر موفق است، اونمو کار دلش به پیش میبره. یعنی هدفش این باشه که این کارو بکنه. Success is the man who runs the corner gas station because that was his dream. That's what he wanted to do. The success is the successful salesman who wants to become a top-notch salesman and grow and build with his organization. A success is anyone who is doing deliberately a predetermined job because that's what he decided to do deliberately. But only 1 out of 20 does that. That's why today there isn't really any competition unless we make it for ourselves. Instead of competing, all we have to do is create. You know, for 20 years I looked for the key which would determine what would happen to a human being. Was there a key I wanted to know which would make the future a promise that we could foretell to a large extent? Was there a key that would guarantee a person's becoming successful if he only knew about it and knew how to use it? Well, there is such a key, and I found it. Have you ever wondered why so many men work so hard and honestly without ever achieving anything in particular, and others don't seem to work hard and yet seem to get everything? They seem to have a magic touch. You've heard them say that about someone. Everything he touches turns to gold. And have you ever noticed that a man who becomes successful tends to continue to become successful? And on the other hand, have you noticed how a man who's a failure tends to continue to fail? Well, it's because of goals. Some of us have goals, some don't. People with goals succeed because they know where they're going. It's that simple. Think of a ship leaving a harbor. میدونی چی گفتم؟ آدمایی که میگن هدف دارن، گل دارن، میدونن کجا میرن، موفق میشن. میگه ده همین سادگیه، هیچ چیز دیگه وجود نداره. And think of it with a complete voyage mapped out and planned. The captain and crew know exactly where it's going and how long it'll take. It has a definite goal. Now, 9,999 times out of 10,000, it will get to where it started out to get. Now, let's take another ship, just like the first, only let's not put a crew on it or a captain at the helm. Let's give it no aiming point, no goal, no destination. We just start the engines and let it go. I think you'll agree with me that if it gets out of the harbor at all, it'll either sink or wind up on some deserted beach a derelict. It can't go anyplace because it has no destination and no guidance, and it's the same with a human being. Take the salesman, for example. There's no other person in the world today with the future of a good salesman. Selling is the world's highest paid profession, if we're good at it, and if we know where we're going. Every company needs top-notch salesmen, and they reward those men. The sky's the limit for them. But how many can you find? Someone once said the human race is fixed, not to prevent the strong from winning, but to prevent the weak from losing. The American economy today can be likened to a convoy in time of war. The entire economy is slowed down to protect its weakest link, just as the convoy had to go at the speed that would permit the slowest vessel to remain in formation. That's why it's so easy to make a living today. It takes no particular brains or talent to make a living and support a family today. So we have a plateau of so-called security, if that's what a person's looking for. But we do have to decide how high above this plateau we want to aim. Now let's get back to the strangest secret in the world, the stories I wanted to tell you today. Why do men with goals succeed in life and men without them fail? Well, let me tell you something which, if you really understand it, will alter your life immediately. If you understand completely what I'm going to tell you from this moment on, your life will never be the same again. You will suddenly find that good luck just seems to be attracted to you. The things you want just seem to fall in line, and from now on you won't have the problems, the worries, the gnawing lump of anxiety that perhaps you've experienced before. Doubt, fear, well, everything's in the past. Here's the key to success and the key to failure. We become what we think about. Now let me say that again. We become what we think about. از این جملهش خیلی خوشم میاد. میگن we become what we think about. ما تبدیل به اون چیزی میشیم که فکر میکنیم در مورد. بیشتر موقع در موردش فکر میکنیم. We become what we think about. Throughout all history, the great wise men and teachers, philosophers and prophets have disagreed with one another on many different things. It's only on this one point that they are in complete and unanimous agreement. Listen to what Marcus Aurelius, the great Roman emperor, said. A man's life is what his thoughts make of it. Disraeli said this.
Everything comes if a man alone will wait. I've brought myself by long meditation to the conviction that a human being with a settled purpose must accomplish it, and that nothing can resist a will that will stake even existence for its fulfillment. Ralph Waldo Emerson said this: a man is what he thinks about all day long. William James said, the greatest discovery of my generation is that human beings can alter their lives by altering their attitudes of mind. And he also said, we need only in cold blood act as if the thing in question were real, and it will become infallibly real by growing into such a connection with our life that it will become real. It will become so knit with habit and emotion that our interest in it will be those which characterize belief. He also said, if you only care enough for a result, you will almost certainly attain it. If you wish to be rich, you will be rich. If you wish to be learned, you will be learned. If you wish to be good, you will be good. Only you must then really wish these things and wish them exclusively, and not wish at the same time 100 other incompatible things just as strongly. In the Bible, you read in Mark 9:23, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. My old friend Dr. Norman Vincent Peale put it this way: this is one of the greatest laws of the universe. Fervently do I wish I had discovered it as a very young man. It dawned upon me much later in life, and I found it to be one of the greatest, if not my greatest discovery outside of my relationship to God. The great law, briefly and simply stated, is that if you think in negative terms, you will get negative results. If you think in positive terms, you will achieve positive results. That is the simple fact, he went on to say, which is at the basis of an astonishing law of prosperity and success. In 3 words, believe and succeed. William Shakespeare put it this way: our doubts are traitors and make us lose the good we oft might win by fearing to attempt. George Bernard Shaw said, people are always blaming their circumstances for what they are. I don't believe in circumstances. The people who get on in this world are the people who get up and look for the circumstances they want, and if they can't find them, make them. Well, it's pretty apparent, isn't it? And every person who discovers this for a while believes that he was the first one to figure it out. We become what we think about. Now, it stands to reason that a person who's thinking about a concrete and worthwhile goal is going to reach it, because that's what he's thinking about. And we become what we think about. Conversely, the man who has no goal, who doesn't know where he's going, and whose thoughts must therefore be thoughts of confusion and anxiety and fear and worry, becomes what he thinks about. His life becomes one of frustration and fear and anxiety and worry. And if he thinks about nothing, he becomes nothing. Now, how does it work? Why do we become what we think about? Well, I'll tell you how. Well, you know, Now, to do this, I want to tell you about a situation that parallels the human mind. Suppose a farmer has some land, and it's good for a lab. Now, the land... ببینم چند دقیقه شده ما اینجا لایو گذاشتیم. چند ساعت گذاشتیم. 1 ساعت میشه لایو الان گذاشتیم. خب خیره، میتونیم 1 ساعت دیگه هم بشینیم، ولی خیلی طولانی میشه. مطمئنم کسی بخواه نگاه کنه وصلش سر من. ولی خب اگه هر کسی که بخواه ترید یاد بگیره براش آموزنده است. چرا؟ نگاه کن، ترید همینه دیگه. bitcoin.com بابا من اینو نمیخوام.
میگه owner of Thailand's largest cryptocurrency exchange set to go public in 2025. اونر یعنی صاحب چیزی بودن. Thailand largest cryptocurrency exchange. صاحب بزرگترین کریپتو چی میگه exchange تایلند set to go publish in 2025. خواهد پوبلیک کنه چیز خوره برای همه به سال 2025. SET The Stock Exchange of Thailand. فکر کنم چیز خوره مثلا توکن خوره توی بین سهام شرکت ها پوبلیک میکنه انگار. حالا وارد جزئیاتش نمیشیم، زیاد هم مهم نیست. US Bitcoin ETFs C 85.7 million. یه رسای کنید. Long-term Bitcoin holders begin taking chips off the table at the record highs, analysis shows. اینجوری اونایی که بیتکوین لونگ سیکت خیلی سرمایه چی میکنه نگهداری میکنه اینجوری داره کمی سود میکنن. اینو حبیبی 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 ها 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 ها. بیتکوین ایموجی از این ایموجی های کریپتو میخوای جور کنن. How to use sensational tokens to get Bitcoin. نمیخوایم بابا. In 24 days liquid staking platforms in this 1000 ETH decline. Bitcoin dips below 66 ahead of Bitcoin having increased close with flow than 2. Bank of Russians transacted 51 billion in crypto. What? این خبر من نیده بودم. گفته بانک آف روسیه Russians transacted 51 billion in crypto during 2023. میگه بانک روسیه تقریبا 51 بیلیون آورده چیز کده ترانزکشن کده 21 بیلیون ترانسفر کده در کریپتو در سال 2023. واو.
آها این چیز مثلا بانک ریپورت داده که اینقدر ترانزکشن در مثلا انجام شده روی بیت کوین، روی کریپتوکارنسی در سال 2023 و خیلی دیگه. مثلا این نشان میده که مردم توی روسیه خیلی کریپتو رو استفاده میکنه دیگه. 51 بیلیون اونم سال 2023. سالهای دیگه خیلی بیشتر هم موشه تا سرصدای بیت کوین که در بیه بیشتر. Peter Schiff. Something big is happening that very few investors are prepared for. Okay, we are prepared. یعنی آماده ایم. ما آماده ایم برای همه چیز. After some Batman threads, send spotlight turns the phone. HSBC launched tokenized gold product. Tokenized gold. بچه ما ویدیو قبلی یک دانه توکن معرفی کردم که این تو کار چی بود که ریل ورد asset توکنایز میکنه. اینجا رو سعی کنید HSBC launches tokenized gold. گولد توکنایز میکنه میاره. gold products targeting Hong Kong market. توی هنگ کنگ مارکت، توی چین. واو چی میگه؟ واسه کدوم ارز بود خدایا. کجا شد؟ یکی ای هست خواه آلینس بلاک. یکی دیگه ONDO. یکی هست خواه. اینا این ONDO ارزی که مثلا شرایط فراهم میکنه که برای توکنایز کردن asset های دیگه مثلا هر کس بخواید توکنایز کنه از این بلاک چین ها استفاده میکنه. خب بعد آلینس بلاک هم همینجوری. اینا میدونی حامی های از اینا بلک راک هم هستن. چه آی سی پی چی کار میخوای بکنی بالاخره؟ خب ببینید سی اوی بلک راک میگه در آینده دیجیتال، در آینده اقتصاد همش توکنایز میشه. توکنایز همین الان توی هنگ کنگ گولد توکنایز میکنه توی چیزی هنگ کنگ دیگه. با بلاک چین سیول وانز about but something big is happening that very few investors are prepared for. منظورش چیه؟ Economist and gold bug Peter Schiff has warned that something big is happening that very few investors are prepared for. More importantly, governments and central banks are not prepared for it either. He stressed. Schiff explained that the Fed rate cuts will make the inflation problem worse. Fed rate cuts. اگه فدرال ریت کاتس کنه میگه انفلاخون بدتر میشه و یک چیزایی که
خیلی آگاه نیست در موردش. اوکی فهمیدیم. والا همین الان ما هم برای همه چیز آماده ایم. اگر بیت کوین صفر باره ما آماده ایم، اگر همه چیز صفر شد آمادگیش داریم. HSBC okay, Bitcoin ETFs experience turnaround with 859 million inflows after voice outflows. خب حالا دیگه کارش نداریم فعلا. بذار ببینیم. اوچ توی 15 دقیقه خیلی کندل بدی رو شکل داده. خب من دوست دارم این کندل سبز بسته شد. بله و بیت کوین داره میاد توی تایم فریم 30 دقیقه خب برسنه. در کاردانو همین شکلی سولانا کانال نزولی خودش رو شکسته به سمت بالا. ICP دوباره در باکس 3 دقیقه ما رسیده و مطمئنم میخواد بیاد 15 دقیقه رو تست کنه تا اینجا رو، تا وسطایی رو بیاد بعد اونجا برگرده و اینجوری برای ما خیلی بد میشه، چرا که ما خیلی زود ورود کردیم اینجا و اگه بخوایم استاپ خوره از 2% بیاریم روی بالای ازی تقریبا 3.5% استاپ میشه، خیلی زیاده. چاره ای نداریم، همینجا میبندیمش روی 2% میبندیمش. اگه دیدیم خیلی اوضاعش بده روی 2% میبندیمش که ضرر هستش دیگه، ضرر میکنیم فدای سر. من بیت کوین از اون جایی که ریخت خواه من نگرفتم. چرا؟ فکر میکردم که زود اگه من الان گفتم اگه بیت کوین از این چی بگیرم زود است، ممکنه تا اینجا رو بیاد، تا وسطای باکس اینجا رو بیاد. خب برای همین نگرفتیم، ولی کی رو نباید بزنیم. ولی اینجا روی ICP ما عجله کرده. چرا؟ چون داخل باکس ما از اولینش که نیومده بود، دومنش که عجله کردیم و الان باعث شده که استاپ ما خیلی زیاد شده. اونجا بیت کوین نگرفتیم، از بازار جا ماندم. خب یک کار همون یک چیز تاثیر گذاشت که من اینجا زودتر بگیرم و از زودتر گرفتن من باعث شد که من الان استاپ ما دور بیفته و اینکه ممکنه استاپ هم بخورم بزود. توی 15 دقیقه نگاه کنیم، خیلی اوضاع قشنگه. اوف 19%، 20% دیگه تقریبا تمامه دیگه. این استاپ ما رو میزنه. فدای سریمون. این هم از 3 دقیقهش.
نگاه چی بدجور داره استاپ ما رو میزنه. خیر اینجا استاپ ما رو که زد ما لایو قطع میکنیم چون که لایو داره زیاد میشه، طولانی میشه، فایده نداره. اگرم که استاپ ما رو نزد که نمیزنه میذاریم باشه بره پایین تر. یا که الان موقع ورود بود. چرا؟ چون هم قشنگ داخل باکس 15 دقیقه ما اومده، هم یک جوری 3 دقیقه را کامل بالاتر نقطهش مثلا ورود میکرد. نگاه کنید تی 3 دقیقه روی کاردانا ما یک چیز داریم، یک نقطه ریزش داریم. بله خب یعنی چی؟ یعنی میتونه میشه کاردانو رو از همینجا بگیری تا اینجا تا اینجا، یه همچین چیزی رو میتونی الان کاردانو روی 3 دقیقه بگیری آدم. خب با سی پی استاپ ما رو نزده خب چون کاردانو اینجا یک ریزشک داره، نه بیت کوین بس. کاردانو رو میشه الان گرفت از همینجا با 0.5%، 55% استاپ، 2% و 20 تی پروفیت با آر 4 میتونه آدم بگیردش.
جانان بهار شده تو کی میایی، وقتی گل زار شده تو کی میایی. بچه دیگه خبری خاصی نیست داخل بازار کریپتو. تترم کریپتو مارکت اینا. اینجا در مورد کره و ویف خبر رو تحلیل کردنش نه. کریپتو مارکت راوند اپ، یعنی نوبت این دوتایی که میباره بالا. و on April 1 the overall cryptocurrency market witnessed a decrease with a 2.2% drop over the last day as Bitcoin and Ethereum fell by 2.4% and 3.2%. این چارت کروه رو برده که پامپ شده نه. وقتی میگه بیت کوین ریخت پایین ولش کن دیگه، زیاد به این کار نداریم. بذار ببینیم آی سی پی چی کار میکنه. آیا آی سی پی میتونه استاپ ما رو بزنه یا نه؟ کمان آی سی پی، من میدونم تو میخوای بریزی پایین ولی داره شق میکنی الان. الان چون در باکس 15 دقیقه ما رسیده، میتونیم در تایم فریم 15 دقیقه هم حواسمون باشه نه. الان کندل های الان یک نوع روندی خیلی بدی اینجا شکل داده. بخاطر همین یکم خطر بالا رفتنش زیاد شده اینجا نه. چرا گفتم این کندل باید سبز بسته شه بهتره؟ چون اگه این سرخ بسته میشد مطمئنم بازار تا اینجا رو میومد. خب تا اینجا رو میومد، بعدش یک کندل سرخ بسته میشد، بعد دوباره بازار سربالای حرکت می‌کرد. کله من داغ آمده.
پخش همینجا. اینا اینجا هایر های زده. اوف 100% استاپ ما رو میزنه. بله بچه دیگه اینم از ترید امروز کلی باخت دادیم. فعلا ما خداحافظی میکنیم با شما و انشالله در تریدهای بعدی موفق میشیم. پولیگان سی او اوکی. پولیگان یک خبر خوب من براش. بچه فعلا روزتون خوش.